کتاب ارمیا 33. وعده صلح و آرامش. در همان حال که ارمیا هنوز در حیات قراولان محبوس بود، کلام خداوند بار دیگر بر او نازل شده. گفت: خداوندی که زمین را آفرید، خداوندی که آن را شکل داده، مستحکم فرمود و نامش یهوه است، چنین میگوید: مرا بخوان که تو را اجابت خواهم کرد و تو را از چیزهای عظیم و مخفی که ندانسته ای آگاه خواهم ساخت. زیرا یهوه خدای اسرائیل درباره خانه های این شهر و خانه های پادشاهان یهودا که ویران شده تا از آنها سنگرها در برابر خاکریزهای محاصره و در برابر شمشیر ساخته شود، چنین می‌فرماید: آنها می آیند تا با کلدانیان بجنگند و آن خانه ها را از اجساد کسانی که من در خشم و غضب خود خواهم کشت پر کنند. زیرا من به سبب تمامی شرارت آنها روی خود را از این شهر پوشانیدم. با این همه سلامتی و شفا را به این شهر باز خواهم گردانید و آنان را شفا بخشیده، سلامتی و امنیت را به فراوانی بدیشان خواهم رسانید و سعادت را به یهودا و اسرائیل باز آورده، آنان را همچون گذشته بنا خواهم کرد. من ایشان را از تمامی گناهانی که به من ورزیدند پاک خواهم ساخت و تمامی تقصیرهای ایشان را که بدانها بر من گناه ورزیده و از من سرپیچیده اند خواهم آمرزید. آنگاه این شهر برای من در حضور تمامی قوم‌های زمین که درباره جمله احسان‌های من در حق ایشان خواهند شنید، مایه شهرت و شادی و ستایش و حرمت خواهد بود و آنها به سبب فراوانی سعادت و سلامتی که برای آن فراهم خواهم آورد حیران و لرزان خواهند بود. خداوند چنین می‌فرماید: در این مکان که درباره اش می‌گویید ویرانه است خالی از انسان و حیوان، یعنی در شهرهای یهودا و کوچه‌های اورشلیم که متروک و خالی از انسان و سکنه و حیوانات است، بار دیگر بانگ شور و شعف شنیده خواهد شد و آواز عروس و داماد و آواز کسانی که هدایای تشکر به خانه خداوند آورده می‌خوانند: خداوند لشکرها را سپاس گویید، زیرا خداوند نیکوست و محبتش جاودانه است. زیرا خداوند می‌فرماید: من سعادت را همچون گذشته به این سرزمین باز خواهم گردانید. خداوند لشکرها چنین می‌فرماید: در اینجا که ویرانه و از انسان و حیوان خالی است و در تمامی شهرهایش بار دیگر مکانهایی خواهد بود که شبانان در آن گله ها را بخوابانند. و خداوند میگوید که در شهرهای کوهستان و شهرهای نواحی کم ارتفاع و شهرهای نگب و در سرزمین بنیامین و حوالی اورشلیم و شهرهای یهودا گوسفندان بار دیگر از زیر دست شمارندگان خواهند گذشت. آمین.